حالا که من برگرده بگه اگه من میخوام خط 404 رو کاستومایز کنم چه جوریه؟ یعنی چی کاستومایز کنم؟ من بیام اینجا این رو به عمد و به این شکل بزنم. خب 404 ناخوام. این تو خیلی از وبسایت‌ها خب نمیدونم لایتک اینجوری از لایت کنم نمیدونم لایتک اینجوری هست یا نه. مثلا من میام اینجا یه پاسارگادی همچین روتی رو می‌نویسم. نمیدونم اینو درست کردم یا نه. نه ایشون هم 404 میشه. نه اینا درست تنبلی اومده. مثلا الکد یه همچین روتی رو میزنم. ببینی یه دونه براش یه صفحه تعریف کردم. این 404 خب برید تو اینترنت پره. برید بزنید تو اینترنت 404. شما میتونید خودتون صفحه کاستومایز 404 رو خودتون درست کنید. چجوری میشه؟ صفحه 404 کاستومایز رو من خودم بسازم. خیلی خوبه. صفحه 500 رو خودم بسازم. چجوری من صفحات خودم رو خودم بسازم؟ خیلی راحته. شما میایید میرید توی دیگه اینجا بحث اکسپشن رو همینجا تمامش بکنیم بریم. اینجا صفحه در واقع توی فولدر اپتون یه چیزی به نام اکسپشن. اینجا اکسپشنتون رو میتونید چیکار کنید؟ این در واقع اکسپشن شما هستش که شاید دارید می‌بینیدش. باشه در موردش بعد از اینکه پروژه‌مون رو زدیم کامل‌تر صحبت می‌کنم. ولی خب کل کارمون که بخوایم پیاده بکنیم همین هستش. من می‌خوام اکسپشن خطاهامو خصوصی بکنم، کاستومایز بکنم. میریم توی ریسورس تو ویوز کلیک راست بکنید یه فولدر می‌سازید به نام ارورز. خب یه فولدر می‌سازید به نام ارورز. تک تک صفحاتتون رو میتونید اینجا بسازید. به طور مثال من صفحه رو می‌سازم به نام 404. برمیگردم میگم که خب به این صورت می‌نویسم پیج ارور 404 و خب بیا برید تو اینترنت یه کنترل تی بزنید و بزنید ایمیج 404 http زیاد ایمیجش اوپس مثلا ایش بزنیم و بریم تو سایتش دیگه وکتور همچین چیزی و منتظرشون تا بیاد بالا رو اجازه دانلود کنیم. این این قیافش بوده این غلط انداز من بزنم و دیدی گفتم ثبت نام بکن. آره همین بابا نمیخوام بیا ناراحتی برام باز شده. برای من همه چی باز میشه. من هیچ محدودیتی ندارم. سیو ایمیج رو میزنی می‌نویسی 404 پیج ترانسفورم و همین خوبه بابا کارمون رو میبندیم الکد رو و میایم توی انقدر زیاد از این اصلا بذارید HTML بزنید جاوا اسکریپت انقدر میاد از اینا. همونی که می‌بینی گذاشتم اونجا برای خودم همونش. من تو هر پروژه همین دارم هر چیزو درست می‌کنم. حتی حوصله‌ام میکشه. خب میام اینجا مثلا میرم توی پابلیک میرم توی گزینه نیو ایمیجز و میام مثلا یه ارور قرار میدم و پیست رو میزنم و میام و اینجا برمیگردم میگم img چیکار میکردیم asset images ایشون و میذاریم مثلا 404. من یه استایل بهشون میدم برمیگردم میگم پس 100% ریتت هم هست مثلا 625
یه سمیکالن یا چی؟ میدونم 625 میزنم و به همین زیبایی که میبینید 2625 نیست، در خاطر اینکه استایلش اونم میشه. نه آقا که داریم هدف پیاده سازیه، نه ما فقط میزنیم بره. خیلی بیریخ شد راست حیف نمیدم، ویتس هم نمیدم همینجور. آره اینجا یه F5 میزنیم. خب بذار یه استایل بدیم، این دیسپلیش رو اول بلاک بکنیم و مارجینش رو هم صفر بکنیم بیاد وسط. بادی به قول شما استایل اینا رو باید برید لطف کنید بنویسید، اینجوری هم نیستش مثلا بگید نه خودش همه چی آماده است و اینا. نه که صفحه 404 ما شد دیگه. الان برو مثلا همچین روتی رو بزن. خب نداره، این شد صفحه 404. خیلی هم خوب برای تمیز میتونید ازش استفاده کنید. خب حالا یکی برمیگرده میگه اون 500 رو چیکار کنیم. مثلا من می‌نویسم PHP آرتیزان چی بود دام میزنید، الان F5 رو میزنید، این صفحه 503 درسته؟ PHP آرتیزان آف ببینید چیکار می‌کنید. صفحه 503 رو هم و همین ناما ببین ارورز 404 یه دونه صفحه درست می‌کنید به نام 503. تمام صفحاتش هم اینجوری شروع کنه درست کردن و خب صفحه 503 نداریم که. باید برید تو اینترنت میزنید 503 HTTP ایمیج و ایمیجز رو میزنید. سرویس آماده این هم عالیه. این سایت هم الان برام باز میکنم. الان میگه آره سایت رو برام باز نکن. فکر میکنم اصلا اون پارتی داریم. خب خب اینجا یک کنترل دست کنترل بی میزنیم. چقدر کوچیکه، ارزش نداشت این همه زحمتش. مثلا سه مثلا و کافی هستش که این رو بندازینش تو این قسمت. یک کنترل ایکس بگیرید و بندازینش اینجا. خب اینم کله هم بحث چیز دیگه، بحث خطاها بود. البته خطا یه ذره دیگه هست، مثلا یه رو 20 دقیقه درس بدم خطا هم تمام میشه. خب اینم 503 و یا ING و asset رو ایمیجز رو به این صورت شونم 503 بذاریم اسمش رو و استایلش باشه دیسپلیش بلاک و مارجینش هم صفر فوتو و ایشونم استایل بکگراند همون مقدار. خب اینجا و طبیعتا بعد الان اینجا رفرش کنیم. این هم 530 که دو تا صفحه مهمتون رو شما میتونید در واقع کاستومایز و خوشگلش کنید دیگه. سایتتون رو در واقع بدید، کارتون رو قشنگ انجام بدید. اینا مهم هستش.